This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. فصل سوم. واژگان. سرباز، افسر، افسر پلیس، پاسبان، کیک، مبل، کلاس، درس، سؤال، پرسش، جواب، پاسخ، دیوار، در ورودی، در خروجی، تخت سیاه، قفسه، نقشه، جغرافی، تاریخ، دنیا، زندگی، تولد، تاریخ تولد، متولد، شرح، شرح زندگی، دیدار، چراغ، سپر، شیشه جلو، صندوق عقب، فرمان، دنده، گاز، کلاچ، ترمز، ترمز دستی، ترمز پایی، کلید، مسافر، زبان، بازی، اسباق بازی، نفر، عدد، دانه، جلد، دسته، مشت، جور، نوع، سمت، طرف، قسمت، بیرون، داخل، ردیف، وسط، بین، روبرو، کنار، بالا، پایین، پشت، پشت سر، عقب، با تربیت، مؤدب، محترم، با سلیقه، فعال، پرکار، زیرک، خجالتی، سختگیر، جدی، خشن، صمیمی، خانه‌دار، مهمان، مهمانی، ثابت، آموزنده، خواندنی، مخصوص، واقعا، چون، مقداری، خواستن، دانستن، فهمیدن، ماندن، فرستادن،